و من فرزند ایرانم، گرامی مرد یزدانم. منم کوروش شه شاهان، ز خوشخویان و خوشخواهان. اگر تورات را خواندی منم بلهاکاران آیین، و در قرآن خوش تنظیم به ذوالقرنین میمانم. و یا بهتر که خود آنم، بر اینها تابی است ای جان به شعر روشن ایران. کتاب نیک شهنامه به آن بسیار مدیونم، در آنجا من فریدونم، در آنجا من فریدونم. و در تکرار کیخسرو نیم افسانه آن چندان که میگویند بعضیها که خو کردند با کفران. به دین دانیالم من رها سازنده یوشع، شده یکتاپرستی دین و هم آیین و دستورم. غلط هرچند میخوانی عباراتی ز منشورم. شبیه راه من آنجا عباراتی است تزیینی، ولی آیا تمام آن همان باشد که میبینی؟ بدون جمله‌ای باطل، بدون دستی از بابل، بخوان از فتح بابل را که بشناسی چون دیگر یگان مرد قابل را. که ابره مرد مردستان که در ایمان گذشت از جان، زبانش پاره اخگر و بود از وعده تورات یکی از 4 آهنگر. و شد همراه با منجی اگر از من نمیرنجی، بخوان شهنامه را از نو. ببین آن مرد دلخون را همانا نیزش پیداست، این نقشی همایون را که در شب چون چراغ حق درفشیدن به عالم داد. از این نقش و هواداری بدان آری که او در هر زبان و هر زمان کاوه است. و آنچه دشمنان گفتند که در تاریخ پیدا نیست و یا هم رنگ افسانه است، به یک جا باطل و یاغه است. ولی بشناس بعد از ما خبیثابین بددین را که همراه است با ابلیس. اگر تاریخ میخوانی نبومید است نام او، که گفتندش چو بخت النصر. از این رو هست در هر عصر چنانی که کنون دجال مگر آن دیو پتیاره است که پیدا گشت در ضحی.